به دومین برنامه جرایم کابل خوش آمدید بیننده های ارجمند تلویزیون آریانا. در دومین برنامه جرایم کابل ما روی موجودیت فساد اداری در بعض از نهادهای عدلی و قضایی کشور صحبت میکنیم. در این برنامه در بخش اول برنامه درامه تهیه شده در رابطه با اینکه چرا یک قاضی رشوت میگیره و در محاکم افغانستان موجودیت فساد دلیلش و یا عاملش چه هست. ما در این درامه نقش یک قاضی را، نقش یک پلیس را که مبارزه میکنه با فساد اداری، نه تنها یک پلیس بلکه در کل نیروهای امنیتی کشور را به تصویر کشانیده ایم. به یک قاضی چگونه رشوت داده میشه؟ آیا یک قاضی یا څارنوال مستقیم خودش پول میگیره یا خیر؟ و همچنان دستهای دوم، دستهای سوم و دستهای چهارمی که وجود داره در رابطه با این که باید به یک مرجع یا یک مقام رشوت پرداخته شود، به ویژه در بعضی از ارگانهای عدلی و قضایی، عواقب از این بالاخره چی میشه و این قاضی چگونه دستگیر میشه، چگونه شواهد و مدارک بالاخره تهیه میشه به ضد این قاضی و افراد دست دوم و دست سومی که رابطه دارن با این قاضی دیگه کدام کارهایی را انجام دادن، کدام بالاخره گلهایی را به آب دادن. در این درامه میبینیم و پس از پخش و نشر این درامه شماره تماس برنامه را فراموش نکنین. 0700 111 130 هست و شما میتونین در رابطه با موجودیت فساد در بعض از نهادهای عدلی و قضایی کشور و خاصا در رابطه با درامه‌ای که فعلا پخش میشه که چرا یک قاضی رشوت میگیره و چگونه این بازداشت میشه، چگونه بالاخره به اصطلاح هم بگویم که گیر میایه و بعد عواقب از این چی هست، این را در این درامه تماشا میکنیم. اما پس از او برنامه را تا آخرش دنبال بکنین. تکرار میکنم 0700 111 130 شماره تماس برنامه هست. همراه وکیلای فهیم که متهم به رشوتخوری است گپ زدی؟ بله صاحب گپ زدم. حاضر هستند که بر قیمت ممکن دوسیه او را مورد تجدید نظر قرار بدن. در تو حالات کمک کردن بر از او بسیار سخت است. اگر او حاضر شود به تجدید نظر، ما هم در خدمتش هستم. و قیمت این کار چقدر خواهد بود؟ در وقت مناسبش برات میگم. نشه که ما تو هم در جای فهیم قرار بگیریم. یک گپ فکرت باشه، تا که دوسیه تجدید نظر نشه همراهشان هیچ گپ نمیزنی، هیچ چیز نمیگی و یک چیز برشان میگی که همراه ما تماس نگیرن، میشه زیر تعقیب باشن. فهمیدی؟ درست است صاحب. با احترام قاضی صاحب با پا بیسته. بشینین. سارنوال صاحب شروع کنین.
با اجازه قاضی صاحب، ما امروز به خاطر جمع شدیم تا پرونده فساد را که منجر به چندین واقعه ناگوار در چند ماه گذشته شده روشن بسازیم. افسر حاضر در این محکمه فهیم به خاطر رهایی سارقین و حمل و نقل جنایتکاران که مرتباً مرتکب قتل شده بودند و مردم ما را در روز روشن به قتل میرسانند رشوه دریافت کرده بود و خسارات دیگه هم. او از موقف و مسئولیت یک پلیس سوء استفاده کرده. قبل از ارائه مدارک جمع شده توسط واحد مبارزه با فساد میخوایم به محکمه یادآوری کنم که فهیم در زمان حضورش در حوزه مرتکب جنایات شده. تشکر قاضی صاحب. تشکر. سلام علیکم. و علیکم سلام. خیلی هستی خیر تو؟ همیال با کسی که در محکمه کار میکنه صحبت کردم. به موجه که فهیم محکمه میشه. شاید باورتان نشه. من 3 سال همراه رحمان در محکمه کار میکردم و می خاطر موفق شدم که نخواستم در کثافتکاری از اونا شریک شوم. من شواهد بسیار زیاد دارم ولی فکر میکنم زندگیم در خطر است. از شما میخوایم که از من محافظت کنین. من برای شما شواهد ارائه میکنم که به اثبات میرسانه که قاضی ببرک توسط رحمان سکرترش از فهیم نام که در حوزه شما کار میکرد رشوت گرفته و او را صرف برای 2 ماه زندانی ساخته. این را باید به کمیته عدلی پارلمان ببریم تا بعد از تاییدی او را رئیس جمهور هم تایید کنه و ما بعداً پشت کارهای قاضی بگردیم. نام این نفر چی بود؟ اکبر. کجاست اکبر؟ عمر صاحب اکبر در شعبه نوکریوالی است. اما آقای نجیب تو باید از امیال با بخش حفاظت جان شاهد و تماس شوی. بچش. چرا که جان اون نفر در خطر است. نفر در این روزا در خانه بسیار مقبول رفت آمد داره. این خانه مقبول از کی است؟ اویش من نمیفهمم. مقصد همه که بر ما گفته بودی چشمم فقط سر دریورش بود. خب خیر برصورت در نظر بگی کی در خانهش میه، با کی تماس میگیره و با کی گپ میزنه. درست است؟ اما به چه وقت؟ من زیادتر از یک کار کنم خدا مسئول احساس نمیکنم. تو خب میفهمی اون نفر سکرتر یک قاضی حوزوی است. زیادی سوسو میگرده. خدای را هیچ فکر مکوه. زنم یو پولیسیم. د فساد ضد مبارزه یو تکړه غښتلی پولیس. او ته یو ایجنټ یې، جاسوس یې. نو نه باید په دې اړه فکر وکړي. کولی شي اوس لاړ شي. راستی باش که خوشخویی بسازمت. یعنی نمبر پلیت موتر است که رحمان در زیادی سوسو میره. بله؟ بله مجده. یک نمبر پلیت موتر برات میگم. ببین که از کی است. اوکی، فقط 5 دقیقه برام وقت بدین. صرف 5 دقیقه. درست است. بله.
صاحب موتر به نام گلاله مندری ثبت است. او مالک یک راهنمای معاملات است. بسیار خوب، آدرسشان برای ما روان کو و ببین که دیگه چی داره. امورم برام بگو. درست است. ماها گذاشت و صرف ما یک شاهد داریم. او رو تحت نظر خود گرفتیم. تو با ببرک کامل چی کردی غیر از اتهامات؟ او یک قاضی بزرگ است. ما باید تمام کارهای خود تحت نظر کمیته خاص پارلمانی انجام بدیم و اونام تمام فعالیت‌های ما را بررسی میکنه. بعدش امضای رئیس جمهور گرفته میشه، بعد مجرم گرفتار میشه و بعدش هم محکمه. فکرتان باشه که کدام کار آسان نیست، بسیار کار اساس است. در این مورد باید مرتکب یک اشتباه کوچک هم نشوین. عامر صاحب باید دی چې زیات شمیر تلیفونونه تر څارنې لاندې ونیسو. خو دې کار لپاره یو څه وخت ضرورت دی. تمام تلفن‌ها را تعقیب کردن کار آسان نیست. 2 هفته براتان وقت میتم. در 2 هفته کارتان انجام کنین. اینمی آخرین مهلت است براتان. براین زودتون براین. من نتیجه کار میخوایم. عذر بهانه را کار ندارم. براین. ما مطمئن هستم تمام کوشش‌ها و زحمت‌های خودم که بکشیم باز ببرک در آخر برنده میشه. تو میخوای قاضی اوزایی را دستگیر کنی و امتیازش به دست بری. خسر زندگی مرا به خطر مواجه میسازی. عامر صاحب اوزام خوب به اب کردن یاد داره. خب ما یک روز برش نشان میدیم که ما یک کار خود کردم. تو بچم زود احساساتی میشی. او عامر است، او حیثیت پدر داره، از ما و تو وظیفه میخواهد. در قصه هیچ کس نباش، در صورت که ما و تو وظیفه را با ایمانداری پیش ببریم. خیره، حوصله کن. این رو بگو که این آدم کی است که در قلیل فروشی در آمده؟ این آدم حاجی مجید است. محاسب قاضی ببرک است. کل حساباش پیشینمی است. اینمی رو که دستگیر کنیم کل کار ما حل میشه. گوره گرانه، تو به تجربه ډیر زر احساساتی کیږي ځکه چې ځوان یې. ما او تا شواهد نه لرو، اسناد نه لرو. په کوم اسناد او شواهد دی ونیسو؟ اول به دغسې وکړو چې د قلم فروش نه دی، د دوکان والا دغه ته به ورشي، دا به ونیسو، تحقیق به وکړو، پوښتنې به وکړو، څېړنې به وکړو. کیدای شي د دې په تحقیق او څېړنو کې یو څه لاسته راشي، بیا به د هغې وروسته اجراات وکړو. سمه ده؟ درست است رئیس. سلام. سلام. بفرمایید چیز کار داشتید؟ بله. اسم مبارکتان چیست؟ حکیم صفی‌الله. ما قالینای بسیار خوب دست بافت آوردیم. این شهرت جهانی داره. اگر درست نگاهش کنی هیچ وقت خود خراب نمیکنه. درست است. اما این رو نفهمیدم که حاجی مجید اینجا چی میکرد. خب تجارت هست صاحب دیگه. با راستی نگفتیم که شما را کی روان کرده؟
سمیر هستم، افسر کندک مبارزه با فساد اداری. حاجی مجید به خاطر یک قضیه فساد اداری تحت تعقیب است. دو راه داری فقط، یا با ما همکاری میکنی و کاروبار قانون فروشی تا ادامه میدی، یا مثل از او در پیگرد قانونی قرار میگیری و تمام عمرت در زندان سپری میکنی. خوب صحیح دقیق فکرت کو باز بر ما جواب بده. صاحب ما او رو نمیشناسم. او صرف مردگان کارهای مالیاتی کمک میکرد و من برشگان دان قالینچه توفه میدادم بس. دیگه هیچ من نمیفهم چرا. اینمی کل چیز است که من میفهم، دیگه چیز من نمیفهم. خب خیلی تو نمیفهمی؟ قالینای تو مقبول است. بسیار خوب. صاحب من چیز نکردم. صاحب من هیچ گناه نکردم صاحب. یک نمونه خوب رشوت دادن و فرار از مالیات دولتی است. شما با جرم فرار از مالیات توقیف هستید. شما این کار رو نکنین آمر صاحب. هر چی که میگی و هر چی میکنی باز به ضد دادگاه استفاده میشه. آمر صاحب شما علیه ما هیچ شاهید ندارین. ما شماره حاجی مجید تعقیب کردیم و تو در یک هفته بیشتر از 20 بار امروز تماس گرفتی و برش پیشنهاد رشوت هم کردی که برای ببرک بته و به مشکل رسیدگی کنه. درست است؟ آمر صاحب من در باره هیچ چیز رو نمیفهم. هیچ. بیبی اما تو اگه امروز ما کمک کنی شاید در زندان نفتی و کار و بار و تجارت تو از دستت نره. آمر صاحب من قسم میخورم که ما هیچ گناهی نکردیم. صرف بر ارتباط یک جایداد من میخواستم که با اینا کار کنم، اما دیدم که او جایداد جنجالی برآمد و قوالی دیگی داشت. من خواستم که با اینا زنگ بزنم و ارتباط بگیرم بس. دیگه کدام کار ما نکردیم با اونا. و همین مناسب بود امروز ما کمک کرد، بسیار زیاد کمک کرد تا من یک وکیل بر خود بگیرم. او امروز یک رفیق خود معرفی کرد که یک راهنما داره، کسی که کمک بشد با ما که ما بتونم اون جایداد رو بخرم. ما او را باید $50,000 با یک چند تخت قالین میدادم. ما این چیزها را به صورت کتبی از تو میخوایم، او هم با امضایت. این را بگو که کت قاضی چطور آشنا شدی. حاجی مجید یک رفیق بسیار سابقه ما بود و ما هم دارسی بچهش با او معرفی شدم. برای ببرک زنگ بزن و برش بگو که میخوای یک تحفه برش بدی. او قاضی با ما هیچ وقت گپ نمیزنه. یگان دفعه محاسب خود دکان پیش ما روان میکرد. پس باید محاسبش بگویی. این با ما کمک میکنه که او را به جرم رشوه ستانی بگیریم و تو هم کمتر جزا ببینی. درست است؟ من چرا جزا ببینم؟ ما کدام کار خلاف نکردیم. رشوه دادن به نام تحفه به خاطر غصب زمین کسی دیگه به نظر جرم نمیه و تو خود تیر اقرار کردی. ما تمام گپایت از اول تا به حال ثبت کردیم. آمر صاحب شما برای ما گفتین اگه ما حقیقت بر شما بگویم شما با ما کار ندارین. چی فکر میکنی؟ من قاضی هستم؟ تشویش نکن. نان زندان و مقدر بد نیست. او باشی انشالله او باشی. سامده اوکی. خدای پامان. بریم. کجا؟ مجده یک خانواله رفته با نام رضا که بالای گلالم عرضه کرده. گلالم کسی است که هم راهنما داره، هم جالکار است و هم از چندین سال به این طرف به بابرک رشوت میده. حکیم هم اقرار کرده که با ببرک از طریق سکرترش رشوت میده. این یک شواهد کافی نیست. اگر ما اقرار گلالم گرفته بتانیم مطمئنم چې خپل پلټنې ګړندۍ کړو موږ پیدا کولی شو چې بابرک په غیر قانوني ډول ډېرو خلکو نه پیسې او رشوت اخیستی دی. میشه اول بریم سکرتر و محاسبش دستگیر کنیم؟ ما میخوایم شواهد بیشتر را جمع آوری کنیم. برای که
او یک قاضی است، قاضی. همدا ډول موږ باید معتبر سندونه، شاهدان، شواهد را ټول کو ترڅو د جمهوریت ریاست او د پارلمان قناعت حاصل کو. این دفتر شخصی ماست. باید اجازه بگیرین. بسیار خوب، همون تو خواد کردیم. بیادر خورده چطور است؟ حکم بازداشت چه داره؟ او یک نفر ترافیک با تفنگچه زده و در محکمه حاضر نشده. دو گلاس نگام بیارم؟ نه، ما نمیخواهیم. تشکر. ما ذمه برادر ما نزدیم. او خودش یک مرد بالغ است، اختیار خود داره. ولی شما رو نمیفهم در دفتر ما چی میکنیم؟ میفهمی ما کیستیم؟ نمیفهمم که شما کی هستین. شما مسئولین مبارزه ضد فساد هستین. اما این رو نمیفهمم که در دفتر ما چی میکنید و چکره کی هستی شما؟ چکره نگو. در زندگیت کسی را که نمیشناسی چکره نگو. چی میکنی؟ چرا منو بازداشت میکنی؟ نجیب خان، کارهای خیره که کده از او با خبرش کن. تا د فساد د جعلي اسنادو په تور نیول کېږي. راهنما د خلاصه کړې ده، جعلي اسناد جوړوي، په محکمه کې پیسې ورکوي، رشوت ورکوي. د عبدالله زازي په نوم دی، د هغې کور دی نیولی، جعلي اسناد دی ورته جوړ کړي دي او د زازي کور دی د بل چا په نوم کړی دی. زمین بالای ما با اسناد قانونی فروخته شده. حالا عبدالله آمده که خانه از ماست. او تصمیم محکمه بود. او یگانه مرجعی که به نفع خودت فیصله کرده و میکنه. تقریبا 10 سال میشه که خودت رشوت میدی و به نفع خودت فیصله میکنه و پیسه هم به نام سکرتر و یا به چکریش میدی. همونطور نیست؟ الا کجا؟ اگر نیاردی تا میزنم. پایان کن سالار رو پایان کن. ما پلیس هستیم، از حوزه آمدیم، جلب قانونی داریم. با مسئله پایان کن. تو با جرم کشیدن اسلحه بر سر افسر پلیس بازداشت هستی. او امر سلاح را داره. او وظیفه خود انجام میده. ما وظیفه خود انجام میدیم. تو میخوای کلشخی کنی؟ هر کدام بودیگارد دگام داری که منتظرش باشه؟ نه، او به خاطر امنیت ماست. از این بعد او متوجه امنیت خود باشه. ما اسنادای تو را گرفته به حوزه میریم. هدف میخوریم. پیش ما هیچ کس تهدید نکردیم. او خانه توسط مالک اصلیش سر ما فروخته شده بود. او سکرتر قاضی رحمان. او چطور؟ رفیق نزدیکت است؟ آخرین بار دوره در کجا دیدی؟ با دوست صحبت کردن کدام جرم است؟ من رفیقای زیاد دارم. اما با استفاده از موقف دوستت
زمین کسی را بیگی، خانه کسی را بیگی و او را سر دیگه کس بفروش. آیا این جرم نیست؟ تو هیچ ثبوتی به خاطر اثبات جرم من نداری. تو شاید مرا تهدید کنی. ما برات هیچی ندارم. اما ما برات دارم. میخوایی؟ بله رحمان هست. قاضی داد میگه چه وقت کار داری بس نداری. هر قدر که خودش لازم میدانه مقصد کار ما شوه. از طرف ما کل کارا رو براست. حتی سیت کوش و چوکی را هم آماده کردیم. از شنیدنش خوشحال خواهد شد. توفه را به زودی برایش روان خواهد کردم. با پاداش کمکی که برای برادرم کرد و او دو مشکل دیگه. شما یک خانه را با اسناد جعلی فروختین و قضیه را از طریق رحمان رشوت دادین که سکرترش است تا صاحب خانه را گپ بده. آیا از این گپ انکار میکنی؟ با بابرک چقدر پیسه دادی تا با بیادرت کمک کنه؟ یکی از او قضیه هنوزم روی دسته است. سارانواله منتظر شاهد است. او برادرم است. من به جای برادرم، دلیورم و دوستم کدام جواب داده نمیتونم. من فقط به قضیه خودم و به همین مورد خودم جواب میتونم. اگر با ما کمک کنی شاید جرمت کم شود. ما از مسئولیت جانت تضمین میکنیم. صرف با ما یک ثبوت بده که با قضیه رشوت دادی. حفاظت جان؟ بله. آیا 24 ساعت با ما میباشی تا آخر عمر؟ اطمینان میدمده که نامت با کسی نخواد گفتیم. اگر با ما معلومات بدی این قضیه آنقدر بزرگ است که به رئیس جمهور خواهد رسید. میخوای به خاطر ببرک تمام عمرت در زندان تیر کنی؟ آیا او به خاطر تو این کار هم میکنه؟ ببین ببرک به زندان انداخته میشه. حال تو با ما یک همکاری کن و باز ما با خودت همکاری میکنیم. به خاطر ثبت اسناد جعلی دنایه به کی رشوت میدادی؟ فقط امی سوال بر ما جواب بگو و چندین سال از زندانت کم کن. انجینر افضل رازق با تمام کارا با قاضی شریک است. با بابرک چرا رشوت میدادی؟ کدام مالک اصلی پیدا میشد میآمد او قالمقال میکرد، باز ما به ببرک پول میدادیم تا این قضیه را حل و فصل کنه. و او یک نفر دیگه هم داره که کارایش پیش میبره. نام از نفر چیست؟ ما اونا رو ندیدیم، ولی کسی که رهبریش میکنه او شفیق نام داره. در یک منطقه نزدیک پارلمان زندگی میکنه. او زورگوی یک انجینیر است و قاضی او رو خوب میشناسه. آیا تو او را به خریدن قصر مفشن کمک کردی؟ او در گذشته بسیار به ما کمک کرده بود. من فقط به خاطر خانه همراهش همکاری کرده. تمام اینا را در یک سند با امضایتان بر ما بدین. شاید ما هم یک خدمت به حقتان کنیم. شما میخوایم که جلوی کاروبار مرا نگیرین. په دواړو سترګو. په هغه صورت کې چې ستا دا کاروبار د فسق و فساد نه، د رشوت نه، د زورګویۍ نه، د چورو چپاول نه، د سختګي اسنادو نه وتلی وي. د دغه کار کې خپلوان دوستان تهدید نه کوي. په هغې صورت کې پوه شوې؟ همونطور که برای ما گفتین متوجه برادرم میباشین؟ کله چې هغه پیدا شي باید محکمه ته حاضر شي. محکمه در موردش تصمیم خواهد گرفت. همونطور که گفتین
همراه من یک نیکی خواد کردین؟ هیچ کدام دکان نیست. ما با مردم خدمت غیر قانونی نمیکنیم. و ایران بشنو که من ببرک نیستم. خب تو چکره ببرک بودی و هم چکره خوب. فقط یک روز بزدش شو که از چکرکی بدت بیاید. روزت خوش. بسیار خوب. با وجودتان افتخار میکنم. تشکر آمر صاحب. صاحب اول بچه شما آمد. قیدیت هست؟ چی گپ است؟ بچه شما توسط قاچاقبرا در جنگل لطف شده. صحیح. برین رخصت هستین. کل بچه ها را که امروز ببری. کلگی رخصت هستین. درست است. وضعیت زیاد خراب بود. کلگی را رخصت کرد. من میرم شما چند دقیقه باتم بیایی. متوجه باشه.
بچه قماندان گفت یک چند دقیقه بعد بیاین. ما تو چی کنیم؟ موتام بره. قاضی صاحب وقتتان خوش میگذره؟ قهوه اشتیا دارین؟ تاسو د قانون څخه په سرغړونه چې د رشوت خورو زرواکو جالکرانو سره مو مرسته او حکومت کړی دی قانون مو تر پښو لاندې کړی دی نیول کېږئ د ستا بالا بزنو بشي نمیتونم چیره نمیتونی؟ زانوان درد میکنه زانواش درد میکنه شما با چی حق من بازداشت میکنید؟ سارنوالتان کجاست؟ وقتی که رشوت میگرفتی سارنوال به یادت بود؟ بیا که سارنوال هم نشانت بتیم. با ادامه برنامه جرایم کابل خوش آمدید. ممنون از این که تا این دم با ما همراه بودید. بخش اول برنامه سریال یا درامه تلویزیونی بود در رابطه با گرفتن رشوه از طرف یک قاضی و بازداشت وی از طرف افراد متحد و مبارز چون پلیس ملی که در آخر شما دیدین قاضی بازداشت شد. شواهد و مدارک کافی جمع آوری شد از طرف سارنوالا و بعد نیروهای امنیتی ما با همکاری مردم تانستن در این درامه که این قاضی را بازداشت بکنه و جلوگیری بکنه از اخذ رشوه و از افراد دیگی که میخواین جرأت از این بکنن تا رشوه بگیره و اونا بعضا فکر میکنن که کسایی نیستن که ما را بازداشت بکنه. میریم به طرف تماس های بیننده های خوب ما 0700 111 130 شماره تماس برنامه است که روی اسکرین برنامه هست. شما میتونین همین لحظه تماس بگیرین، دیدگاه ها، نظریات، سوالات خود را با ما شریک بسازین. اولین تماس. بله سلام علیکم. الو سلام علیکم، خوب هستین؟ تشکر، ممنون. کی هستین؟ از کجا به تماس؟ نصرت هستم از کوته سنگی برتان زنگ زدیم.
نصرت عزیز بسیار خوش آمدین. آیا برنامه را دیدین؟ بخش اول برنامه که درامه بود تماشا کردیم؟ بله تماشا کردیم. واقعا بسیار جالب و دیدنی بود درامه و این افسرهای پلیس که به این درامه کار کرده بودن واقعا قابل افتخار هستند و این که دنبال قضیه بودن و مجرم اصلی که رشوت میداد به پنجه قانون سپرد. خوشحال جان، آیا به نظر شما همکاری مردم با پلیس در زمینه مبارزه با فساد اداری چقدر مهم است؟ تشکر از شما. تشکر. ما همیشه گفتیم که و این بالاخره همگی میدانه یه اصل ای گپ را که صدا از یک دست نمیبره، شما ببینین صدا از دو دست میبره. ما همیشه گفتیم که ما جز دولت هستیم. مردم یعنی دولت، چون 4 عنصر مهم دولت حاکمیت هست، سرزمین هست، حکومت هست که قوه اجرایی است و مردم هست. یعنی ما جدا از دولت نیستیم، ما جز نظام خود هستیم و مبارزه با فساد اداری تنها وظیفه پلیس، وظیفه ارگان‌های عدلی و قضایی یا ارگان‌های کشفی نیست. مبارزه با فساد اداری وظیفه فرد هر شهروندی که در جغرافیای به نام افغانستان زندگی میکنه هست. اگر ما همکاری نکنیم فساد اداری هیچ وقت ریشه‌کن نخواهد شد از افغانستان و این نامی که گاهی ما مقام اول میگیریم، گاهی دوم، گاهی سوم، گاهی چهارم، متاسفانه همیشه باقی خواهد ماند دمی سطو. بنابراین اگر ما همکاری نکنیم ما خود سبب میشیم که رشوت بپردازیم. من بازم میگم کار یک روزه قانونی خود را میخوایم در نیم ساعت خلاص کنیم، بعد 1000-2000 افغانی میخوایم رشوت بپردازیم و خود ما آموخته میسازیم مسئولین را. تماس دوم. سلام علیکم. سلام علیکم. کی از کجا؟ ما احمد شبیر هستم، از شهرنو زنگ زدین. شبیر جان خراغلاست، خوش آمدی. درامه را دیدین؟ بله هم هفته دیگه که نشر کردین دیدیم، بسیار خوب، موضوع بسیار خوب پرداخته بودین. هم در این هفته دیدیم بسیار موضوعات جالب گرفتین. بسیار تشکر از شما. دیگه سوال دارین؟ نظر دارین؟ بله اینجا خب ما شما خب شاهد هستیم که پول دادن، رشوت دادن بر رشوتخور از کدام راه صورت میگیره، یا به نام نقل، یا به نام چای صبح، یا به نام شیرنی، یا به نام توفه. یعنی مثل مقصد یک نام حلال برش پیدا میکنن که او حرام حلال بسازن. دیگه امی چقدر باندهای مافیایی که وجود داره در کشور ما و صداقت و مبارزه بعضی از پلیس ملی کشور ما که انجام میده و نمایندگی میکنه از مردم شریف افغانستان، اونا را زیر سوال میبره از دید شما. تشکر. ما همیشه گفتیم که کل ما بد نیستیم، کل ما رشوت نمیگیریم. در بین 100 نفر هست 1 نفر 2 نفر و این متاسفانه تحت شعاع قرار میده، تحت سوال قرار میده کار همه ما را. ما در بین نیروهای امنیتی خود به ویژه در بین پلیس ملی افراد بسیار صادق داریم که مبارزه میکنه، به ماش حلالی که میگیره قناعت کرده و هیچ وقت رشوه هم نمیگیره. ولی ما بازم میگم که صدا از یک دست نمیبره. ما هستیم که این فرهنگ بد رشوه دادن را ترویج میکنیم. کار یک روزه قانونی خود را میخوایم در نیم ساعت یا 10 دقیقه یا 1 ساعت خلاص بکنیم، امو 3-4 امضای قانونی که نیاز است. بعد میریم که گمش که برو پیسه بده دیگه کارت انجام میده. چی نیاز است که سبب بیای یا دیگه سبب بیای برای معاون صاحب یا آمر صاحب یا مدیر صاحب. بیان همین کار نکنیم و کار حوصله داشته باشیم، صبر داشته باشیم. کار قانونی خود را که 1 روز یا 2 روز نیاز هست اونمو رو در 1 روز یا 2 روز انجام بدیم. نیاز نیست که کار قانونی را برش 500 1000 یا 5000 افغانی یا بیشتر از او رشوه بپردازیم. 1 2 ترس هراس از هیچ کسی نداشته باشیم و با مسئولین خود همکار باشیم. 0700 111 130 شماره تماس برنامه هست، روی اسکرین هست و میتونین تماس بگیرین. بله سلام علیکم. الو السلام علیکم، وقت مو بخیر. و علیکم سلام. څوک لکم ځای څخه؟ زلایم له کندهار څخه. زلا جان د کندهار څخه ډیر ښه راغلاست. خبرونه دی ولیده په ځانګړې توګه د خبرونې لومړۍ برخه چې هغه ډرامه وه. څه دې ترې زده کړل؟ کومه مشخصه پوښتنه لرې که نه لرې؟ کوم ځانګړی وړاندیز او نظر؟ لرم خو نظر لرم. یو دا چې ستاسو خبرونه واقعا ډېره ښکلې وه او ښکلې ده او ستاسو د نن ډرامې واقعا جالبه وه او دا ښایي چې په عدلي او قضایي ارګانونو کې فساد شتون لري او موږ باید د دوی په مقابل باندې جدي مبارزه وکړو او اړتیا مو همدا دی او دا هم چې د ټولو خلک دنده ده چې دوی په مقابل کې ودرېږي او ستاسو څخه ډېره مننه کوم خالي چې ستاسو داسې ښکلې خپرونې مخته بیایي. مننه.
من نگران خوري چې د کندهار څخه د اړیکه ټینګه کړې ده واقعا د ټولو دنده او مسؤلیت دی څنګه چې ما مخکې په خپرونه کې یادونه وکړه په یو کس باندې په یو نفر باندې څه نه جوړیږي نو دا یو کس دوه کس شي 15 کس شي 10 کس شي او بل اخره د فیصدي لوړ شي نو زه مطمئن یم او په دې ډاډه یم چې یو ښه پایله او مثبته پایله به مونږ ولرو د فساد سره مبارزه د پولیسو دنده نه ده یوازې د څارنوالانو دنده نه ده د قاضیانو دنده نه ده د حکومت دنده نه ده د ولسمشر یا د وزیر دا د ټولو افغانانو دنده ده ځکه کله چې ویل کېږي چې افغانستان په فساد کې لومړی یا دوهم یا دریم مقام اخلي دا ټولو باندې بده تمامیږي او دلته د ټولو نوم مطرح دی د ټولو عزت د ټولو ابرو مسله مطرح ده دا یوازې نه دی چې حکومت یا مثلا دولت د خلکو دی او خلک یا ولس په دولت کې سهم لري دولت ماتل ویلی دي چې څلور عنصر لري او ولس یا خلک یو مهم او اړین عنصر دی نو راځي چې لاس یو بل ته ورکړو په ګډه جدي او پیاوړې مبارزه وکړو ترڅو دغه بده پدیده یا دغه اداري فساد چې په افغانستان کې شتون لري دا بیخي و ورځ شاید د دوه وسو چې ډېرې ټیټې کچې ته راټیټ شي وروستی اړیکه لرو وروستی اړیکه وګورو څوک دی له کوم ځای څخه یې زموږ سره اړیکه ټینګه کړې سلام علیکم بله سلام علیکم بله سلام علیکم وقت شما بخیر خوبه تشکر وقت شما بخیر کی از کجا وایس هستم از کابل با تماس شدیم وایس عزیز خوش آمدین در بخش اول برنامه که دراما بود در رابطه با اخذ رشوه از طرف یکی از قاضی ها و بعد بازداشت وی در آخر و فرستادن وی پشت میله های زندان شما چی آموختین آیا سوال دارین پیشنهادی دارین کدام بخش این دراما برای شما بیشتر جالب بود سلامت باشین تشکر بسیار یک برنامه عالی بود و واقعا آموزنده بود و یک نظر میخواستم داشته باشم ما در این برنامه تماشا کردیم که قاضی یا څارنوال پول مستقیم نمیگیرن بلکه افراد دست دو و سه دارن تا رشوت را بگیرن و این مشکل واقعا وجود دارد در افغانستان باید در این زمینه مبارزه جدی صورت بگیرد تا همه با فساد اداری مبارزه کنیم و این مشکل ریشه کن بسازیم در افغانستان. تشکر برادر عزیز. واقعا آنچه بیننده ما گفتن وایس عزیز هیچ کس رشوه و یا پول شیرینی گفته را مستقیم نمیگیره اونا چندین باندهای مافیایی دارن اونا افراد مشخص دارن بعد میگه دینی آدرس بعد میگه دینی شما در سریال تماشا کردین باز میگه دینی آدرس بیا سکرتر گفته یا ور گفته یا خیش و قومشان میگیره یا بالاخره افراد دست دوم یا سوم هستن بعد یک آدرس میته باز دوم آدرس میته خود یک مقام هیچ وقت تقاضای پول نمیکنه و باز به دید عام مردم میگه چقدر یک آدم شریف و نجیب و پاک هست اما از پشت پرده باز وقتی خبر میشین که یه آدم شریف و نجیب چقدر روزانه و چقدر هفتهوار چقدر ماهانه رشوت میگیره و قیمتی که اینا میگیرن به خاطر انجام دادن یک بالاخره وظیفه یا یک کار قانونی بعد موهای سر آدم میخیزه که واقعا چی جریان داره زیر پوست شهر بنان هیچ کسی پول مستقیم نمیگیره هیچ کسی نمیخواد خودش بدنام شوه یا از او فیلم گرفته شوه یا صدایش بالاخره شنیده شوه یا دیده شوه توسط فرد سوم یا چهارم اونا خودش افراد خاصی دارن و اگر مردم همکاری بکنه اگر همه ما همکاری بکنیم یک چیز که در درون خود داریم او ترس است اگر به او مبارزه بکنیم و نترسیم کار قانونی انجام بدیم و همیشه پاک باشیم بنان میتونیم که با این پدیده زشت و بد مبارزه بکنیم رفته رفته آهسته اما پیوسته به پایان برنامه به فرجام برنامه رسیدیم خیلی ممنونم سپاس از اینکه تا این دم با ما همراه بودین تشکر میکنم انشالله تا برنامه دیگر جرایم کابل که درامه سوم در رابطه با یک موضوع مشخص دیگر خواهد بود من خوشحال آصفی در خدمت شما قرار خواهد گرفتم شما را همه تان را به خداوند یکتا و بی‌نیاز میسپارم تا درود بعد بدرود